تو این ویدیو می‌خوایم با اره فارسی با یکم بیشتر آشنا بشیم. اگر از این دستگاه اطلاعاتی ندارید و اولین باره که می‌خوایم رو خریداری کنیم با اون کار کنیم، این ویدیو رو از دست ندید. این ویدیو ما می‌خوایم دستگاه‌ها رو بررسی کنیم، نوع تیغشون رو، نوع برششون رو و انواعشون رو بهتون نشون بدیم. خب دستگاه فارسیبل ماکیتا رو شما اینجا می‌بینید و دستگاه کرون. این فارسیبل ها تو دو نوع پاندولی و ریلی هستن که به نوع برششون بستگی داره. سایزهای مختلفی دارن، اره 30 سانت دارن و اره 25 سانت. همینطور که می‌بینید این دستگاه بزرگتر از این دستگاه کوچکتره و همینطور که می‌بینید ارهش 25 و این اره 30 سانت هستش. این به چی بستگی داره؟ شما ارتفاع برش بیشتری دارید. توی اره‌ای که قطرش بیشتره ارتفاع برش بیشتر خواهد بود. این قسمت زامه داره، من می‌کنم و حرکت پاندولیش آزاد میشه. این اره الان حرکت پاندولی داره. خب ریلش هم از این قسمت آزاد میشه. حرکت پاندولی منظورتون این حرکت بالا پایینیه، تیغه و الکتروموتور. تیغه تو یک. خب من اگه بخوام فقط یک برش پروفیل داشته باشم، پروفیلم رو به گونه دستگاه تکیه میدم و یک برش میزنم. خب درسته. ولی اگر من یک قطعه چوب مثلا الوار رو داشته باشم بخوام برش بزنم، میتونم تیغه رو به سمت عقب بیارم، برش بزنم و به سمت جلو برم. این یه برش بیشتری دارم. بعضی دستگاه هستن که فقط حرکت پاندولی رو دارن، یعنی ریل رو ندارن و فقط برش از بالا رو دارن. بله. و شما فقط میتونید باش پروفیلای نازک مثل پروفیلای درب کابینت یا تاچ‌های کابینت رو برش بزنید. خب ولی با این دستگاه شما میتونید حتی تیرهای ساختمان‌های چوبی و آرایشی‌ها رو هم برش بزنید. یعنی این دستگاهی که قطر تیغش 30 سانته این قابلیت رو داره که تو مرحله خونه چوبی هم استفاده شه. 11.5 سانت برش رو برای ما انجام میشه. ارتفاع برش 11.5 سانت برای ما انجام میده. طول برشمون هم تا 33 سانت برش برامون انجام میده. یعنی من اره رو به سمت عقب میکشم، برشم رو انجام میدم و به سمت جلو میرم. پس نقطه‌ای که الان بیاین عقب، نقطه‌ای که تیغه در واقع الان اومده پایین و با صفحه اینجا میشه اول برشمون، درسته؟ این اول برشه و حرکت تا انتها که از گونیا عبور میکنه. میشه ببینیم کجا از گونیا عبور میکنه؟ این دستگاه میتونیم دو نوع تیغه MDF4 و چوب بر ببندیم. همینطور که میبینید ما روی این دستگاه تیغه MDF4 بستیم برای کار ظریف‌تر و روی این دستگاه تیغه چوب بر با دندونای درشت‌تر. یعنی این که دندونه‌هاش ریزه، حالا میشه اصطلاحاً بهش میگن MDF4 که چوبای در واقع چوبم میبره توی حالت ظریف. اینم که دندوناش درشت‌تر و کاملا مشخصه برای چوب بری استفاده میشه. بعد البته تیغه‌های MDF4 نوع تیز کردنشون خیلی مهمه. خب که اگه دقت کرده باشین داره یه دو تا پخ و یه ساده هستش. یه تیغه دو پخ داره، یه تیغه ساده تیز شده که خاکو خارج کنه. بیشتر به علت لپر نکردن MDF و برش ظریف‌تری انجام میده. خب دندونای ریزتر و نوع تیز کردنش میشه MDF برش، ولی دندونای درشت‌تر و ساده تیز کردن تو سر چپ و راستی میشه اره چوب. برای برش چوبای خیس هم از چوب دندون درشت استفاده میشه دیگه. دندون درشت‌تر باشه چوب خیس پس و برش خشن. نوع کاربردی که دوستان دارن توی انتخاب اره خیلی مهمه. مورد دیگه چیه؟ مورد دیگه که باید براتون بگم زاویه پذیری این دستگاه هست. بعضی دستگاه‌ها فقط از روی سطحشون مدرج هستن و قابل تنظیم هستن. ببینید به این حالت به دو طرف زاویه میخورن. و برخی دستگاه‌ها حالت دو زاویه‌ای هم انجام میشن. همینطور که می‌بینید این دستگاه از قسمت پشت هم زاویه میخوره. من اگر این پیچو شل کنم این دستگاه میتونه به این سمت و اون سمت زاویه بخوره. این زاویه جای کاربرد داره که می‌خوایم دو تا زاویه انجام بدیم. زمانی که ما تیغ‌های فرعی آرایشی رو می‌خوایم انجام بدیم باید دو تا زاویه داشته باشیم، چون هم به صورت توی ارتفاع به صورت زاویه می‌شیم، هم در افق. اون وقت می‌تونیم هم از کنار زاویه بدیم، هم روی صفحه زاویه بدیم. تغییر زاویه این دستگاه به این صورته که یک محور اینجا داره. من این پیچو باید شل بکنم، این محور رو به سمت عقب بکشم تا دستگاه آزاد بشه. رو بعضی زوایا که نقطه گرد شما می‌بینید اینجا، روی این زاویه خودش قفل میکنه. مثلا 15 30 ببینید من میرم روی 15 خودش قفل میشه. خب ولی زاویه خاص بخوام ببندم مثل 10 درجه باید روی زاویه فلش رو بذارم و این پیچو سفت کنم. سفت که بشه دیگه تکون نمیخوره. دیگه میسکونه. ثابت میشه. و من میتونم که اون زاویه‌ای که قفل میشه روش زاویه‌ای پرکاربرده، درسته؟ بله 15 درجه 22.5 درجه 30 درجه 45 درجه زاویه پرکاربرد. پس الان هم در واقع میتونه میزش زاویه بخوره، هم میتونه از پشت زاویه بخوره که دو زاویه بزنه. بله.
تا 45 درجه رو داره، بعضیا یه مقدار بیشتر هم داره. الان این در تا 52 درجه رو برای ما میزنه. این 45 درجه شه تا 52 درجه برای ما زاویه رو میزنه. ولی قسمت پشت فقط تا 45 درجه. جوری تنظیم شده این دو تا پیچ جوری بسته شده که فقط تا 45 درجه تغییر میکنه. خب ما حتی میتونیم ریل دستگاه هم ثابت کنیم. شاید من یه برشی دارم که فقط میخوام اینجا دستگاه برش بزنه. من این میخوام دستگاه فقط یه برش اینجا بزنه و حرکت پاندلی تو این قسمت داشته باشه. میتونم ریل دستگاه رو با این پیچ ثابت کنم و دیگه ریل دستگاه تکون نمیخوره. همینجا فقط برش رو میزنه. مثلا یه قطعه‌ای که به صورت L هستش و من این قسمت دیگه میخوایم مواظب باشین که از اون جلوتر نریم. ثابتش میکنم و پیچ این دستگاه اینجاست، مال این دستگاه اینجا. پس خیلی کاراییشون با هم فرق نمیکنه، فقط در واقع ریل اون پایینه، ریل این بالاست و ضامن ثابت کن اینجاست، ضامن اون قسمت قرار داره. این دستگاه از این قسمت آزاد میشه و به سمت پایین حرکت میکنه. این دستگاه نیازی به چیزی نداره و میتونیم دائما حرکت بشه، یعنی حرکت پاندالیش قفل نداره. حالا این مواردی که باید موقع خرید روش دقت کنید. درسته؟ باید دقت کنید که حتما حفاظش درست عمل کنه که هیچ وقت دستمون در معرض تیغه نباشه. این تا چند سانت میزنه؟ این هم تا 34 سانت برای ما انجام میده. ارتفاعش هم فکر کنم تا 8 الی 9 سانت. اینم میزش دو طرفه زاویه میخوره؟ بله، اینم زاویه رو داره و از قسمت پشت هم زاویه میخوره. همونطور که دیدین اونجا پیچو داشتیم، اینجا هم داریم، اون قسمت هم داریم، هر دو زاویه رو انجام میده. فقط این به یه طرف زاویه میخوره، اون به دو طرف هم زاویه. از پشت فقط به یه طرف زاویه میخوره. خب این نکاتی که حالا در مورد اره حالا آشناییش باید بدونیم. نوع تیغه بود و میشه جفتش هم یه روشن خاموش کنیم ببینیم صداش چجوریه. کلیدی ضامنی چیزی داره؟ این دکمه تا نگیریم کار نمیکنه دست. خب کلیدش قفله. من این ضامن فشار میدم. این الان دینامی یا زغالی؟ زغالی هستش. خب میتونید که ببینید دینامیش به سمت، یعنی الکتروموتورش به سمت بالا کج شده، تحت زاویه قرار گرفته. چرا که ما می‌خوایم وقتی تحت زاویه برش بزنیم دیناممون به کف برخورد نکنه، بتونه زاویه بزنه. دورش هم که 3200 نوشته در دقیقه. خب این دستگاه چیه؟ این دستگاه هم که به این صورت صداش خیلی بیشتر از ماکیتاست. موقع خرید دستگاه به چند تا نکته باید توجه کنیم. یکی اینکه دستگاه الکتروموتور زغالی داشته باشه یا دینامی داشته باشه. اگه دستگاه زغالی باشه، همین که میشه جای زغالش. این دستگاه برای کاری که شما مدام می‌خواید قطع کنین وصل کنین. اینجوری موتور دستگاه زیاد فشار نمیاد. ولی اگه الکتروموتور دینامی باشه، دستگاه دائم روشن باشه. اگه شما تون قطع و وصل کنید دستگاه چون سیم پیچ استارت داره داغ میکنه و خیلی زود میسوزه. دائما باید موتورش روشن باشه، شما قطعات پشت سر هم برش بدین. اگر کار طولانی با دستگاه دارین بهتره که از دینامی استفاده کنید، دستگاه دائم روشن باشه، یعنی دکمه‌اش رو ثابت کنید و برشتون رو انجام بدید. ولی نه، اگر شما چند تا برش میخواین بزنید و برید سراغ کار بعدی دوباره بیاین برش بزنید، بهتره که از دستگاه زغالی استفاده کنید. قطر تیغه براتون خیلی مهمه. شما باید ببینید کاربردتون چیه، میخواین کار خونه چوبی یا آلاچی بسازین، باید دستگاه‌های قطع‌تر، یعنی تیغ‌های قطع‌تر استفاده کنید. یا اگه نه میخواین کارهای ظریف‌تر مثل کابینت و اینجور کارا انجام بدین که این دستگاه براتون پروفیلا و اینا رو برش میزنه و همین ارتفاع تیغش کافیه. دستگاه ظریف‌تر، سبک‌تر و جابجاییش هم راحت‌تر میشه. اینکه دستگاه پاندولی باشه یا ریل هم داشته باشه براتون خیلی مهمه. شما یه زمانی طولای بیشتری می‌خواید برش بزنید، بهتره که از دستگاه‌ها با ریل استفاده کنید. و اگر نه فقط می‌خوایم پروفیل برش بزنیم و قطعات گرشی برش بزنیم، فقط میتونید از قسمت پاندولیش استفاده کنید. نکته دیگه که باید بگم اینه که اگر خواستید دستگاه دست دوم تهیه کنید، حتما قسمت‌های مختلفشو و بازوهاشو چک کنید که لقی نداشته باشه، صفحه شکستگی نداشته باشه و قدرت موتورش هم نگاه کنید. یعنی اگر برش زدین قدرت موتور کم نیاره و برش رو برامون راحت انجام بده. برندهای مختلفی هم وجود داره که باید دقت کنید که شما با توجه به قیمتی که می‌خواید بخرید برندتون انتخاب کنید. پس اون مرحلهش دیگه فقط بستگی به جیبمون داره که چقدر می‌خوایم خرج بکنیم. هر چی
برند معروف‌تری باشه، کیفیت بهتری خواهد داشت. کارهای دیوالت و مافیتا و متابو بهترین برندهای موجود بازار. برای نگهداری از دستگاه چیکار کرد؟ برای نگهداری مفصل‌ها باید روغنکاری بشه. بعد زغال‌هاش باید مدام چک بشه، تیغه دستگاه مدام باید تیز بشه. تیز نبودن تیغه میتونه خیلی پرخطر باشه، چون بونی این دستگاه این قسمت یه فاصله داره. برای اینکه ما بتونیم از زاویه کناری استفاده کنیم، اومدن دنیا رو برامون زاویه دار کردن. ما اگه بخوایم قطعات کوچیک برش بزنیم، این پشتون خالیه خیلی راحت قطعات رو پس میزنه. تیغه هرچه تیزتر باشه ما قدرت کمتری نیاز داریم برای نگه داشتن قطعات. ولی اگر که تیغه کند باشه، یه مقدار خطر رو بیشتر میکنه. یه چیزی نمیمونه. نه دیگه نکاتی که لازم برای جابجایی هم که باید زیاد این دستگاه رو این ور نبریم و پایین بالا نذاریم، پشت بار نذاریم. اگه زیاد جابجا بشه بهتره که دستگاه کوچیک‌تر استفاده بشه که این کار راحت‌تر باشه. هرچی دستگاه سنگین‌تر باشه ما سخت‌تر این کارو انجام میدیم و احتمال خطای دستگاه و توی زاویه زدن رو بعداً اذیتمون خواهد کرد. در مورد نکات ایمنی که این دستگاه داره و باید رعایت کنیم اینه که حواستون خیلی باشه که سیم در معرض برش قرار نگیره. زمانی که برشگاهی داریم می‌کنیم سیمتون حتما کنار باشه. الان این سیمتون قبلا بچه‌ها پس دختش آوردن اومده تو مسیر برش و برش باید خیلی حواسمون به این نکته باشه. دوم که دستمون رو اصلا نزدیک اره نکنیم، حداقل فاصله 10 سانتی متری رو رعایت کنیم. جاهایی که لازم قطعات کوچیک‌تر بریده بشه حتما از شابلون‌های چوبی استفاده کنیم، یعنی فضای پشت تیغه رو کاملا پر کنیم تا بتونیم تیغای یعنی قطعات کوچیک‌تر رو برش بزنیم. حالا این مراحلی که دارید نام میبرید و هر کدومش رو دوستان اگه نیاز داشتن میتونن کامنت بذارن، ما اون آموزش‌های اونم براشون بسازیم، یعنی استفاده از شابلون‌های مختلف و نوع کار با دستگاه. قطعاتش اگه نشون بدن که میخوان چه قطعی رو برش بزنن، شابلون مربوطش رو خیلی ممنون. میریم تا ان شاء الله آموزش‌های بعدی ودیانو.